بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز به چنل پروکسپرت خوش آمدید. درس امروز خود آغاز میکنیم. در درس امروز خود باز هم مینوی فایل است که تکمیل نشده بود، باید آن را تکمیل کنیم. در این مینو کامنده های زد که عبارتند از پرینت، شیر، اکسپورت، کلوز و اکاونت شامل می شود. دوستان میریم عملی برنامه خود آغاز میکنیم. میم بالای فایل. از قسمت فایل دوستان عزیز، در قسمت فایل که میم دوستان عزیز پرینت قبلا هم کار کرده بودیم، یک بار دیگه به خاطر که آپشن های زیاد داره بالایش کار میکنیم. دوستان مفصل در موردش براتون صحبت میکنم. در این قسمت کاپیست، تعداد کاپی را مثال از یک صفحه شما چند کاپی کار داری، یک کاپی، دو کاپی، 10 کاپی، 100 کاپی جنوشتر میکنید. در این قسمت که هست نوعیت پرینتر شما انتخاب میکنید. امکان داره در یک دفتر باشه که صدها پرینتر باشه. شما میتونید که نام پرینتری که خود شما میفهمید از او استفاده میکنید، نامش چی است اینجا انتخاب میکنید، بعدا برش پرینت میگی. بعد میایم در قسمت ستینگ. در قسمت ستینگ پرینت آل. در قسمت پرینت آل شما میتونید که تمام صفحه را پرینت کنی، یعنی 100 صفحه 1000 صفحه باشه همه‌اش پرینت کنی، و یا ای که شما خودتان انتخاب کنی یک ساحه را پرینت سلکشن آل فال نیست. ببینید متوجه باشید با مجردی که ما از صفحه میم در این قسمت یک ساحه را متوجه باشید ما انتخاب میکنم یک قسم، درست است. مثلا این قسمت میگم تنها انتخاب میکنم، سلکشن میکنم، میم امی چی شد پرینت شد. وقتی بالای فایل میم بالای پرینت میم اتومات حتما فعال شده 100%. بالایش میم کلیک میکنیم چی شد فعال شد. تنها علوم متن بر ما چی میکنه پرینت میکنه. کرنت پیج همین صفحه که فعلا ما بالایش کار کرده میریم، یعنی صفحه فعلی ما را، مثلا صفحه که کرسر ما داره صفحه قرار داره، علوم رو بر ما تنها پرینت میکنه. میایم در قسمت بعدیش کاستوم پرینت. کدام صفحه شما میخواید پرینت کنید؟ دوستان اگر علامه دش شما استفاده میکنید، مثلا میگیم از 1 الا 9، از 1 تا 9 هر چقدر صفحه است پرینت کو. و یا ای که 10 صفحه است میگیم از 6 الا 8 پرینت کو، یعنی 6 7 8 دیگه‌اش پرینت نکو. و یا ای که خود ما انتخابی مثال 1 پرینت کو کامه، 4 پرینت کو کامه، 9 پرینت کو کامه، 10 پرینت کو. بجز از اینمی 4 صفحه دیگه صفحه رو بر ما پرینت نکنه. این از کجا تنظیم میکنیم؟ از قسمت کاستم پرینت. این چی میکنیم؟ تنظیم میکنیم. میریم در قسمت only odd page. only odd page تنها صفحه های تاقه بر ما پرینت کنه. و یا ای که میریم در قسمت only event page تنها صفحه های چی را جفته بر ما پرینت کنه. این بود در قسمت چی؟ در قسمت ستینگش. میم پایین در قسمت پرینت وان سایت، یک صفحه یک طرف، مینوال پرینت آن بوت سایت یا دو طرفه. اگر پرینتر شما دو طرف چاپ میکرد برش میگیم چی؟ دو سایت یا دو طرف یا دو طرف ورق ما پرینت کنن. شما بعضی اسناد داری که میخوایی که در یک صفحه دو صفحه در یک ورق پرینت شد، یعنی یکیش در یک روی یکیش به دیگر روی طرف دیگر. پس چی انتخاب میکنی؟ مینوال بوت سایت. از این قسمت میم 1 2 3 کلیتد کسته پرینت کنه. میم دی قسمت نوعیت صفحه ما را پورتریت اورینتیشن، لندسکیپ اورینتیشن. پورتریت به شکل استاده یا عمودی، لندسکیپ به شکل چی؟ افقی. درست است؟ اگر صفحه را به شکل افقی قرار بدیم صفحه ما به شکل چی میشه؟ افقی قرار میگیره. و اگر صفحه ما را پورتریت قرار بدیم صفحه ما دوباره به شکل لندسکیپ به شکل عمودی چی میشه؟ قرار میگیره و به این شکل پرینت میشه. این قسمت پایین نوعیت ورق همیشه چی است؟ A4 میگیره دوستان. مارجین حاشیه صفحه ما را اگر شما میخوایی که تنظیم کنی از اینجا میتونی که چی کنی؟ تنظیم کنی. حاشیه صفحه را در بدن هم میخوانیم.
one page per sheet. مثال دوستان 5 صفحه داری، 5 صفحه را در یک روی پرینت میکنی. مثال خرد پرینت میکنی، شما این انتخاب میکنی پیج. ما براتون عملی را نشان میدم. مثال ما یک متن میگیرم دوستا که چندین صفحه شود. خب چند صفحه شد؟ تقریبا چندین صفحه شد اینجا. حالا ما چی میکنم؟ همین صفحات میخوایم چند صفحه را در یک ورق پرینت کنیم. بالای فایل میم، از این قسمت بالای پرینت کلیک میکنیم، از قسمت پرینت بالای سعی کنید 6 پیج یا 8 پیج، مثال 8 صفحه در یک چی پر ما پرینت شود. در یک 8 صفحه را در یک ورق بر ما چی میکنه؟ جای به جای میکنه یا پرینت میکنه. یک لازم همین قسمت پرینت آل بگیرم که این باز مشکل خلق میکنه و همچنان از این قسمت خب دیگه مشکل نداره. خب وقتی که من صفحه را پرینت کنم 8 ورقه در یک صفحه بر ما پرینت میکنه، اما سایزش چی میکنه؟ خرد میسازه. این زمان کار می دوستا که به شما با ایدی کارت چی کنید؟ با ایدی کارت استفاده کنید. پیپر سایز در کدام ورق شما میخواهید که نمی 8 ورقه پرینت کنه؟ نوعیت ورق چی باشه؟ همیشه چی است؟ سایز ورق اسکیلش ما شما A4 میگیریم. دوستا این بود مکمل در مورد چی؟ پرینتر. در این قسمت هم یک آپشن مانده برای پرینتر پراپرتیز. این در مورد خود پرینتر است که خصوصیات پرینتر نشان میده برای ما و از اوی بعض تنظیمات داره. میریم در قسمت شیر. همین صفحه را که فعلا ما در اینجا دیزاین کردیم یا همین متن اینجا نوشته کردیم، ما میخوایم اینو شریک بسازیم آنلاین یا با دوستای ما یا share with the people. مثال save to cloud اگر شما ساین این در مایکروسافت باشی، شما ون درایو داشته باشی و یا گوگل درایو، شما میتونید در کلاود چکنی سیو کنید که در هر جای بری را دسترسی به می داشته باشی و یکی ایمیل کنید و دیگه پرسونال آنلاین و پست و بلاگ یا موضوعاتی هسته که زیادتر رب بر شما نداره، قدر مهم هم نیسته که در مورد از زیاد صحبت کنیم. بعد میگیم بالای چی؟ اکسپورت. در قسمت اکسپورت دو آپشن داریم، یکی کردید PDF، یکی چنج فایل تایپ. اگر میخوایم این فایل فعلا ما سیو کنیم فایل ورد سیو میشه، پس اگر ما خواسته باشیم که این فایل PDF سیو کنیم، پس چی میکنیم؟ بالای کردید PDF کلیک میکنیم، از این قسمت PDF آپشنش میاد، در دسکتاپ یک جایی برش چی میگیم؟ سیو میگیم. وقتی که سیو گفتیم فایل ما به چی تبدیل میشه؟ PDF. چند ثانیه ببینید دوستا این فایل چی شد؟ PDF شد. ببینید این قسمت علامه چی آمد؟ PDF. علامه PDF اینجا ببینید دوستان، علامه PDF آمد. یعنی ما میتونیم که از طریق فایل بعدن طریق اکسپورت، از قسمت اکسپورت کردید PDF فایل ما رو به PDF. بعضی دوستا هستن که اسنادهای خود میخوان PDF کنن از طریق ورد، یعنی طریقش هم بسیار طریقه آسان است. از طریق سیو از هم میشه. میم یک بار بالای سیو از هم کلیک میکنیم، براتون نشان میدم. بالای سیو از کامند براوز فایل که انتخاب کردید، در این قسمت میره شما خودتون PDF میتونید انتخاب کنید. درست است دوستا؟ اما اینجا مستقیم یک آپشن داره که شما میتونید تنها از شیر از اکسپورت استفاده کنید. چنج فایل تایپ، از اینجا شما میتونید که امی ورد شما در کدام وردهای دیگه و یا فرمت ها باز شود. مثال من میگم که امی فایل ما در ورد 97 و 2003 هم اوپن شوی را انتخاب میکنم، بعدن چی میگم؟ سیو. و یکی میگم پلین تکست وردپد دو هم واضحشی را باریش کلیک میکنم، سیو میگم. دوستا اگر شما این آپشن ها تک مارک نکنی، اگر شما ایره در کامپیوتر ببری که ورد 2003 باشه و یا 97 باشه، باز نمیکنه، ایرور میده. متوجه باشی. اگر ضرورت نداری به پروگرامتان کارتان خلاص شه، بالای کلوز کلیک کنید، برنامه‌تان چی میشه؟ سیو میکنی، بعدن بسته میکنی. میایم بالای فایل، از قسمت فایل میایم بالای اکاونت. در قسمت اکاونت دوستا
دینی قسمت که میبینی شما همیشه میتونی بفهمی که آیا که امی ورد شما اکتیویت است. اگر اکتیویت بود یا اپدیت بود میتونی که از اینجا ببینی ای اکتیویتد، یعنی ای کدام مشکل چیزی نداره، اپدیت است. دینی قسمت اکتیویت نشته می باشه و همچنان نوع خود پروگرامتانه که کدام ورژن از 2021 یا از این قسمت شما میتونی که اپدیت کنی از این قسمت یا اپدیت دیسیبل کنی. در مورد اپدیت بخوای ویو اپدیت و در مورد خود پروگرام و معلومات پیدا کنی از استفاده کرده میتونی. اگر وان درایو بازم میگم براتون کنکت بود از میتونی اد سرویس تو وان اد درایو هم پروگرامتون چی کنی کانکت کنی نشان میده براتون باز دینی قسمت. وقتی کانکت باشه ببینی از من یوزرم در وان درایو یک یوزر ما بباشین در اکانت مثل مایکروسافت ساین این هست. اینجا ببینید دوستان برای من نشان میده و در صفحه نشان میده proxpel.expert@gmail.com، یعنی یه ایمیل آدرسی هست که در وان درایو چی هست سیو هست و میتونم که در از این طریق فایل چی کنم سیو کنم. به نظر من که و اینی بخشا که دوستا هست و قدر مهم نیست در مورد خود یوزر که شما از مایکروسافت استفاده میکنی یا معلومات میده واقعا موضوع مهمی نیست. میریم در قسمت آپشن. از این قسمت دوستا آپشن در درس آخر ما میخوانیم بخاطر از اینکه زیاد موضوعات مهم است در مورد از این باز صحبت کنیم حال شما معلومات داشته باشید. تشکر، موفق باشید دوستان. این بود در مورد آپشنی که کامندایی که من بر شما چند کامندی که گفتم که عبارت بود پرینت بود، شیر بود، اکسپورت، کلوز و اکاونت بود. موفق باشید. لطفا سابسکرایب چینل یوتیوب ما را فراموش نکنید.